سلام. امروز میخوام در مورد تفاوت بین سوخت کالری به صورت عموم و سوخت کالری چربی صحبت کنم. وقتی از سوزوندن کالری صحبت میکنیم قطعا هدف اصلی هممون سوزوندن کالری چربی هست. خیلی‌ها میگن ورزش میکنم تا کالری هایی رو که خوردم بسوزونم و دغدغه‌شون بیشتر سوزوندن کالری هست و در مورد کالری صحبت میکنن. در واقع چه نوع کالری تو این مواقع سوزونده میشه؟ وقتی ورزش میکنید خیلی بعیده که کالری چربی بسوزونید. میتونید امتحان کنید قبل و بعد از یه ورزش 3 ساعته خودتون رو وزن کنید. قطعا بعد از ورزش وزن کم نخواهید کرد. کالری هایی رو که در زمان ورزش میسوزونید کالری های ذخیره شده به شکل شکر هستند، به شکل گلیکوژن دسته از مولکول های به هم متصل شکر هستند که در ماهیچه و کبد ذخیره میشن. در واقع وقتی ورزش میکنید ذخیره گلیکوژن خودتون رو میسوزونید، در حالی که فکر میکنید خب کالری میسوزونید و وزن باید کم بکنید. بستگی داره. زمانی میتونید چربی بسوزونید که در واقع مقدار کربوهیدرات رو و گلوکوز رو در بدنتون در رژیم غذاییتون خیلی پایین آورده باشید. اشتباه بزرگی که افراد انجام میدن این هست که بعد از ورزش میوه یا نوشیدنی پروتئینی شکردار استفاده میکنن یا میوه و نوشیدنی های دارای گلوکوز و فرکتوز رو به عنوان الکترولیت مصرف میکنن. اونا در واقع هر چی رشتن رو پنبه میکنن. اگر قبل، حین و بعد از ورزش طبق رژیم غذاییتون گلوکوز و شکر مصرف نکرده باشید، هورمون هایی در بدنتون فعال میشن که 1 یا 2 روز بعد موقع خواب و در استراحت شروع به فعالیت میکنن. اینجاست که ورزش فایده خودش رو نشون میده. فایده ورزش در واقع در ریکاوری بعد از ورزش اتفاق میفته، نه در حین ورزش. اما اگر در بدنتون قبل، حین و بعد از ورزش شکر وجود داشته باشه، به احتمال بسیار زیاد چربی نخواهید سوزوند و فایده ای نداره. متاسفانه افراد به اشتباه به کالری به طور عموم اهمیت میدن و هی از کالری صحبت میکنن و میگن که از هر چیز به اندازه کافی مصرف میکنیم و اینطور تصور میکنن که با کمتر خوردن وزن کم میکنن. نه، در واقع این اشتباهه. اگر از کالری چربی استفاده نمی کنید باید بدونید که اونا در مقایسه با کربوهیدرات و پروتئین ها در هر واحد فشرده ترین و بیشترین کالری رو دارن. اما وقتی بحث تحریک و ترشح انسولین باشه اونا خنثی‌ترین هستن. دکتر برگ میخواد تاکید کنه که چربی نسبت به کربوهیدرات و گلوکوز نوع بهتری از کالری است و انرژی بیشتری به شما میده. بنابراین صرف کمتر خوردن کافی نیست و باید توجه کنید که چه نوع کالری رو کمتر مصرف میکنید. اگر از کربوهیدرات کمتر مصرف میکنید خب این خوبه، ولی اگر کالری های چربی رو کمتر مصرف میکنید و کالری های کربوهیدرات رو زیاد، این خیلی بده. با این کار نمیتونید چربی بسوزونید. برای اینکه بتونید کالری های چربی رو بسوزونید باید گلوکوز و شکر رو تا حد امکان پایین بیارید. پیشنهاد میشه بین 20 تا 50 گرم در روز، ولی اگر واقعا میخواید وزن کم بکنید باید کمتر از 20 گرم استفاده کنید. در واقع نکته اینجاست که ورزش کردن و یا کمتر خوردن به تنهایی نتیجه بخش نیستن. اگر بخوام بحث رو خلاصه بکنم، 1. هر کالری سوزی باعث کاهش وزن نمیشه. 2. برای کاهش وزن بایستی مقدار گلوکوز و شکرتون رو کاهش بدید. امیدوارم این نکات بهتون کمک بکنه که وزنتون اگر زیاد هست پایینش بیارید. ممنون از توجهتون. سابسکرایب کانال یادتون نره. ممنون.